رضا پهلوی خره کیه؟ این آخرین نبرد پهلوی جاش تو قبره. رضا پهلوی به خاطر این مردم چک نمیخوره، هیچ غلطی نمیتونی بکنی. گوش بده. جمله‌ای ندارم براش. آدم نیست که چیزی بهش بگیم که هیچ کاری نمیتونه بکنه. یکی به عاقبت پدر بزرگ پدرت نگاه کن. خاک تو سر. آقای پهلوی کور خوندی، هرچی خوندی جانم فدای رهبر. آقای پهلوی شما خیلی بیلزنی، باشه خودتو بیل بزن، ناموس خودتو حفظ بکن. نمیخواد واسه مردم اینو تعیین تکلیف بکنی. آدم توف خودشو دوباره نمیخوره. قبلا توف کردن شما رو. شما دوباره شکست خوردی و حقارت شما بیشتر شد. فکر این که بتونی بیای اینجا رو از سرت بیرون کن. مردم لر مثل زمان انقلاب پشت انقلاب هستن. پهلوی بیریشه ایران درش نمیشه. خدا از روزگار محوت کن انشالله. خاک تو سرت پس فطرت. یه وجب از این خاکو نمیتونه بگیره.